از پنجره ماشین به بیرون آویزون شد و بهش گفت چقدر برنزه شدی؟ تنت خیلی قشنگ سوخته. جدیدی تو این شهر؟ میخوای با هم بریم یه دوری بزنیم، سوار ماشینم شی، وید بکشیم، شهر رو بهت نشون بدم؟ مرد جوان پیشنهاد غریبه رو قبول میکنه. سوار ماشینش میشه و در حالی که داشتن توی اتوبان رانندگی میکردن، غریبه یه دستمال میذاره جلوی دهن اون مرد و بیهوشش میکنه. پرونده امروز از درگیری یک مرد با یک قاتل سریالی شروع میشه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. قبل از اینکه پرونده امروز رو شروع کنیم، یه چیز خیلی کوچیک میخوام بهتون بگم. روزی که شما دارید این ویدیو رو از من میبینید، روز تولد منه و من داشتم به خودم فکر میکردم چه کار اسپشیالی بکنم به مناسبت روز تولدم و گفتم اوکی میریم سراغ یکی از قاتل‌های سریالی و به عنوان کادوی تولد یک ویدیوی بسیار بسیار طولانی راجع به این قاتل با هم بررسی میکنیم، میسازیم و مرور میکنیم. به علاوه این که میدونستم خیلی چارلی رو دوست دارید، منو کچل کردید انقدر توی هر ویدیویی که چارلی نیست میگید چارلی رو بیار چارلی رو بیار، گفتم این ویدیوها با چارلی باشه چی از این بهتر. همونطوری که چند ثانیه قبل اشاره کردم، این ویدیو قراره ویدیوی خیلی طولانی بشه و پرونده بسیار سنگینیه، مطالبش سنگینه، اسم توش خیلی زیاده و برای اینکه خارج از تحمل خود من و شما نباشه تصمیم گرفتم به صورت 3 پارت مختلف براتون ریکورد کنم و ویدیو رو به صورت 3 پارت در اختیارتون قرار بدم و امروز هم میخوایم پارت 1 این پرونده رو با هم بررسی کنیم. بریم به 22 می سال 1978، روزی که یک آقایی به اسم جفری رینال تصمیم داره برای گذروندن تعطیلات زمستونیش از شیکاگو دیدن کنه. اومده شیکاگو و خب با شهر آشنا نیست، جدید توی شهر و میخواد بره یه سری مناطق محبوب داخل شیکاگو رو ببینه. خب خیلی از کافه ها وجود داشتن، خیلی از دیسکوها بودن که فیوریت بودن، محبوب بودن، آدم ها، جوون ها وقت زیادی رو توی این لوکیشن ها میگذروندن و دوست داشت که بره دونه دونه تمام این مکان ها رو سر بزنه. اون روز داشت توی یک محوطه، توی یک منطقه قدم میزد. این منطقه به قول خودمون پاتوق همچین لوکیشن هایی بود، پاتوق همجور کافه ها و دیسکو های معروف بود که یک ماشین سیاه رنگی جلوی پاش وای میسته و نظر جفری رو جلب میکنه. راننده‌ای که توی این ماشین بود یک آقایی بود بسیار درشت اندام، از پنجره به بیرون خم شده بود و همونطوری که توی اینترو گفتم شروع میکنه از برنز شدن جفری تعریف کردم. بهش میگه که چقدر رنگ پوستت قشنگه، چقدر خوشگل برنز کردی، کجا رفتی اینجوری برنز کردی و به چه سری و چه دمی و از این تعریفا. جفری از این تعریفات همجید خوشش میاد، جواب این آقا رو میده و سر صحبت بین این 2 نفر باز میشه، چت کردن کوچیک بینشون استارت میخوره. بعد از چند ثانیه، چند دقیقه صحبت کردن، اون آقا از جفری میپرسه که جدیدی توی شهر؟ جفری میگه آره. میگه که خب دوست داری بیای سوار ماشین من شی، با هم بریم بهت شهر رو نشون بدم؟ من هیچ مشکلی ندارم و تایمم هم آزاده. هوا سرد بود، جفری دوست داشت که از سرما فرار کنه. خب کی بدش میاد توی هوای سرد یک ماشینی که میتونه محیط داخلش گرم باشه رو ول کنه و پیاده راه بره. به علاوه این که این آقا پیشنهاد داد که بیا با هم یه ویدی بکشیم و این موضوع هم باز جفری رو بیشتر خوشحال کرد. قبول میکنه، سوار ماشین این آقا میشه، سوار ماشین این غریبه میشه، مشغول وید کشیدن و سیگار کشیدن میشن، میگفتن، میخندیدن و وقتی به نیمه های راه رسیدن یهو جفری به خودش میاد، میبینه این آقا بهش حمله کرده، یک پارچه‌ای که آغشته به یک ماده بیهوش کننده بود و روی صورت جفری داره فشار میده و جفری
نمیتونه خیلی دفاع کنه، نمیتونه فرار کنه از این موقعیت. در عرض چند ثانیه جفری هوشیاری خودش رو از دست میده، از حال میره و تا چند دقیقه آینده هر چند بار یه بار چشمش رو باز میکرد، حالتی که نیمه هوشیار بود، که سر این ور اون ور میتونست نگاه کنه و باز دوباره از حال میرفت. توی اون چند ثانیه‌ای که چشمش رو باز می‌کرد و باز از هوش می‌رفت، خیلی گیج بود، مبهوت بود، نمی‌دونست چه اتفاقی افتاده، فقط می‌دید که هنوز توی ماشین در حال حرکته و تلاش داشت که توسط خوندن تابلوها یا نشونه‌های توی خیابونا تو ذهنش بسپاره که داره کجا میره، داره به کدوم سمت میره با این راننده، اما خب نمیتونست خیلی موفق شه چون واقعا گیج بود. توی همین تقلا کردنا بود که هی بیهوش میشد، دوباره به هوش میومد که یک بار دیگه اون مرد غریبه با همون پارچه که آغشته به ماده بیهوش کننده بود صورت جفری رو میپوشونه و دیگه این بار جفری کاملا از هوش میره. بالاخره بعد از چند ساعت جفری چشماش رو باز میکنه، میبینه دیگه توی ماشین نیست، توی خونه یک آدم غریب است، توی یک لوکیشن غریب است و همون آقا که توی ماشین بهش سواری داده بود جلوی روشه. این آقا یک مرد بسیار درشت اندام بود، هیکلش درشت بود، قدش بلند بود، به اصطلاح مثلا یک مقدار اضافه وزن داشت و کاملا هم برهنه جلوی جفری وایساده بود. جفری یه ذره سرشو میندازه اونور، میبینه کف اتاق یک عالمه دیلدوی مختلف با سایزهای مختلف، رنگهای مختلف ریخته شده و خیلی وحشت میکنه. همون موقع این آقا برمیگرده به جفری میگه من میخوام از این دیلدوها برای ارتباط جنسی که با تو میخوام داشته باشم استفاده کنم و شروع میکنه این پروسه تجاوز رو برای جفری باز کردن. شروع میکنه براش داستان گفتن که ببین من میخوام از این دیلدو مثلا برات اینجوری استفاده کنم، از اون دیلدو روت میخوام اونجوری استفاده کنم. هی داشت دونه دونه نقشه هایی که تو سرش داشت برای تجاوز کردن به جفری رو به خود جفری میگفت و long story short اون شب جفری بارها و بارها توسط این مرد سادیست، این مرد روانی مورد تجاوز قرار میگیره. بارها و بارها دست و پاش بسته بود، نمیتونست از خودش دفاع کنه و همینطور هر جا که یک مقدار میخواست مقاومت فیزیکی نشون بده اون آقا یا با همون دستمالی یک مقدار بیهوشش میکرد و یا یک سری دارو به خوردش میداد که مقاومتش کمتر شه. حتی این تجاوزها توی حالت عادی نمیمونه و خیلی تجاوز خشنی بود، یعنی خیلی جاها به جفری کتک میزنه، ضربه میزنه بهش. صبح روز بعد میشه، جفری در حالی از بلک اوت در میاد، در حالی چشماشو باز میکنه که میبینه دیگه توی خونه اون آقا نیست، توی یک محوطه بازیه، لباس تنشه، زیر یک مجسمه توی یکی از پارک‌های معروف شیکاگو چشماشو باز کرده، اونجا رها شده. بدنش خیلی درد میکرد، خیلی کوفته بود، همه جای بدنش پر از جاهای کبودی بود به خاطر کتک‌ها و تجاوزی که دیشب بهش اتفاق افتاده بود و واقعا براش مثل معجزه بود که چطور بعد از چنین تجربه تلخی که من دیشب داشتم زنده چشمامو باز کردم، نمردم. بلافاصله رفت خونه دوست دخترش وقتی اونو با اون شرایط دید به دوست دخترش گفت که یه نفر شب قبل منو دزدیده، به هم تجاوز کرده. سریع منتقلش کردن به بیمارستان. 6 روز توی بیمارستان بود. توی کل طول اقامتش در بیمارستان نمیتونست اطلاعات خیلی زیادی از این مرد غریبه به پلیس بده. خب پلیس همون ساعتهای اولیه اومد، کادر درمانی به پلیس گزارش دادن که یه همچین کیسی به ما مراجعه کرده. پلیس خیلی سعی داشت که بتونه مشخصات کاملی بگیره، اما چون تمام مدت جفری تحت تاثیر مواد مخدر بود، دراگد شده بود، یک سره داروی بیهوشی اون مرد بهش زده بود، تنفس کرده بود، استنشاق کرده بود، برای همین چیز خیلی زیادی از اون مرد به یاد نداشت. نمیتونست اصلا بگه خونه این مرد کجا بود یا مثلا پلاک ماشین این آقا رو اصلا حفظ نکرده بود. از آسیب‌هایی که دیده براتون بگم، خیلی از قسمت‌های پوستش پاره شده بود، سوختگی‌های شدید روی بدنش به وجود اومده بود. حالا معلوم نبود با چه چیزهایی بدن جفری رو این آقا سوزونده، اما این کاری بود که کرده بود. و یک آسیب خیلی شدیدی به کبدش وارد شده بود به خاطر همون ماده بیهوش کننده، در واقع به خاطر مصرف بیش از حد از اون ماده بیهوش کننده روی جفری، به علاوه آسیب‌های شدید روانی.
این رو هم فراموش نکنیم. متاسفانه اون آسیبی که به کبدش وارد شده بود و آسیب‌های روانی تا زمانی که جفری زنده است همراهش باقی میمونه. اما جفری یکی از آدم‌های خوششانس در پرونده امروز ما بود که تونست از زیر دست این آدم زنده بیرون بیاد. میشه گفت یکی از معدود قربانیان قاتل پرونده امروزه که جون سالم به در برده. قاتلی که توی طول یک دوره 3 ساله بیش از 30 مرد جوون دیگر رو به قتل رسوند، اجسادشون رو کف خونش قایم کرد، اجسادشون رو توی رودخونه ها مینداخت که گم و گور بشن و این آدم ها رو، این مردها رو به طرز واقعا فجیعی شکنجه میکرد، بهشون تجاوز میکرد و در نهایت هم میکشتشون. بریم تا با یک پسری آشناشیم به نام تیموتی جک مکای. تیموتی سومین فرزند از 4 فرزند بود. اسم پدر و مادرش جک و نورما بود. پدرش یه شخص کارگر بود، خواننده محلی بود و زندگیشون زندگی خیلی خیلی نرمالی بود. مادرش هم به شغل خونه‌داری مشغول بود. خانواده تیموتی توی این چند سال اخیر کلاً توی زندگی تیموتی مدام به نقاط مختلف آمریکا سفر می‌کردن. حالا هم به خاطر موضوع کاری، همین که توی این سفراشون خیلی وقتا مثلا میرفتن اقوام دیگهشون رو که توی شهرهای مختلف ساکنن ملاقات کنن. در انتها پدرش تصمیم میگیره که توی کالیفرنیا بمونن دیگه، هی نرن به نقاط دیگه، به امید این که شاید بتونه یک شغل خوب، یک دیل و معامله خوبی قبول کنه از سمت یکی. اما خب مثل این که قرار نبود زندگی برای این خانواده راحت و ساده جلو بره و رنگ خوشبختی رو خیلی آنچنانی ببینن. همون تایمایی که پدر تیموتی تونسته بود یک معامله خوب کاری رو قبول کنه، یکی از بچه‌هاشون، یعنی یکی از خواهرای تیموتی، یک مشکلی پیدا میکنه، دچار بیماری شدید تنفسی میشه و خانواده خیلی درگیر این دختر میشن، خیلی درگیر بیماریش میشن. حالا سوای هزینه ها از نظر زمانی و فیزیکی هم خیلی درگیر میشن. این مشکلات رفع میشه، تیموتی کم کم داره بزرگ و بزرگتر میشه و به سنی میرسه که پدر و مادرش تصمیم میگیرن از هم جدا شن، تصمیم میگیرن دیگه با هم زندگی نکنن. من نتونستم دلیل جدایی خانواده‌اش رو دقیق پیدا کنم، اما خب احتمالاً دلیل خیلی خاصی هم نداشته که ذکر نکردن دیگه. حالا آدم‌ها حتما نباید دلایل خیلی آنچنانی برای جدا شدن از هم داشته باشن. تصمیم گرفته بودن که دیگه نمیتونن پارتنرهای خوبی برای هم باشن و بهتره که راهشون رو از هم جدا کنن. مادر تیموتی به سرعت ازدواج میکنه. 2 از خواهرهای تیموتی دیگه سنشون زیاد شده بود، خونه رو ترک کرده بودن. حالا باز مشخص نیست که آیا ازدواج کرده بودن، رفته بودن دنبال زندگی خودشون، یا مجرد رفته بودن داشتن باز خودشون جای زندگی میکردن. فقط تیموتی و برادرش الان توی خونه مونده بودن و داشتن با خانواده‌شون زندگی میکردن. هر از گاهی پیش پدرشون بودن، هر از گاهی پیش مادرشون. اما باز بعد از یه مدت برادر تیموتی تصمیم میگیره که بره تا با مادرش زندگی کنه و خود تیموتی هم به نظرش اینطوری میومد که من با پدرمون راحت ترم زندگی کنم. پس حضانت این 2 بچه بین مادر و پدر تقسیم میشه. یه مقدار از خصوصیات اخلاقی خود تیموتی بگم. یک پسر تازه جوانیه، نوجوانیه و خب ما هم بریم با شخصیتش بیشتر آشنا شیم. تیموتی از طرفدارهای پروپا قرص موسیقی راک بود. عاشق این بود که بره به کنسرت‌ها و اجراهای زنده بندهای مورد علاقش رو ببینه. پسری بود که وقتی کنارش بودی همیشه خوشحال بودی، همیشه لبخند روی لبت می آورد، می خندوندت، همیشه یک چیزی برای تعریف کردن داشت، یک چیزی برای شوخی کردن و خندوندن اطرافیانش داشت. دایره دوستاش هم بزرگ بود، دخترهای زیادی اطرافش بودن، بعضیاشون روی تیموتی کراش داشتن و نیویر سال 72 رفته بود پیش یکی از کازینهاش و میخواست بعدش بره خونه یکی دیگه از اقوامشون بمونه چند روز. قرار بود با اتوبوس برگرده. قبل از سوار شدن به اتوبوس تیموتی به اون فامیلش که چند روز خونهشون مونده بود گفتش که نگران نباشید، من به محض اینکه برسم خونه عمه بهتون خبر میدم و باهاتون تماس میگیرم که خیالتون راحت شه. خب تلفن همراه هنوز نبود دیگه اون سالها. فامیلاش میرن تیموتی رو میرسونن دم ایستگاه اتوبوس. سوار شدن تیموتی رو به یکی از اتوبوس‌ها میبینن، باهاش خداحافظی میکنن، دست تکون میدن و
با خیال راحت برمیگردن خونه به امید اینکه تا چند ساعت دیگه تیموتی باهاشون تماس میگیره و از رسیدن خودش بهشون خبر میده. اما اونا دیگه هرگز بعد از اون روز تیموتی رو ندیدن و هیچ خبری ازش نشنیدن. حالا ما بریم ببینیم چه بلایی سر تیموتی اومده، تیموتی در چه حاله. تیموتی سوار اون اتوبوس میشه، چندین و چند ساعت توی اتوبوس نشسته بود تا اینکه میرسه به ایستگاه بعدی، باید اتوبوسش رو عوض میکرد. توی ایستگاه منتظر اتوبوس جدید بود، اما میفهمه که اتوبوس تأخیر داره و قراره چندین ساعت دیرتر برسه. خب یه پسر جوونه پر از انرژی، طاقتش کمه، صبرش کمه و خیلی کلافه شده از اینکه حالا باید چند ساعت بیکار توی ایستگاه اتوبوس بچرخم. میگم مثل زمان الانم تلفن همراه و آیپد و لپتاپ و اینجور چیزا نبودش که بتونه سر خودش رو گرم کنه. همینطوری داشت تو محوطه اون ایستگاه اتوبوس برای خودش قدم میزد، راه میرفت که یک ماشینی نظرش رو جلب میکنه، یک ماشین سیاه. این ماشین میاد نزدیکش پارک میکنه، یک آقایی راننده بود، به تیموتی نگاه میکنه، بعد از چند دقیقه پنجره رو میده پایین و به تیموتی حال احوال پرسی میکنه باهاش و بهش میگه که چی کار میکنی تو توی این ایستگاه اتوبوس؟ حالت خوبه؟ و شروع میکنه تلاش کردن برای آغاز کردن یک گفتگو و کانورسیشن ساده. این مرد غریبه خودش رو به تیموتی معرفی میکنه، یکم راجع به کسب و کار با هم حرف میزنن. تیموتی بهش میگه که من میخوام برم یکی از اقواممو ببینم و الان توی این ایستگاه اتوبوس منتظر اتوبوس بعدیم. هیچ کاری هم ندارم برای انجام دادن. بهم گفتن اتوبوس بعدی 12 ساعت دیگه میرسه. غریبه بهش میگه اوه 12 ساعت خیلیه که، اتفاقا منم بیکارم، چه تصادف جالبی، میخوای سوار ماشینم شی و با هم بریم توی شهر بگردیم؟ خب چه پیشنهادی بهتر از این برای یک پسر نوجوانی که باید 12 ساعتش رو به بتالت بگذرونه تا اتوبوس بیاد؟ قطعا تیموتی قبول میکنه. سوار ماشین غریبه میشه، مشغول رانندگی توی شهر میشن. این غریبه نقاط مختلف و جاهای مختلف رو به تیموتی نشون میداد، بهش میگفت مثلا اینجا فلان مغازه است، اینجا فلان مرکز خریده، اینجا خیابون معروفه. همینجوری همیشه رو بهش محلهای دیدنی رو نشون میداد که تیموتی بهش میگه که من گشنمه، تو گشنت نیست، بیا بریم یه چیزی بخوریم. این غریبه به تیموتی میگه که آره خیلی پیشنهاد خوبیه، اتفاقا منم دارم ضعف میکنم، ولی من یه مقدار وسواس دارم توی غذا خوردن و نمیتونم خیلی فست فود و غذاهای بیرون رو بخورم. اتفاقا یه وعده خیلی خوشمزه درست کردم توی خونمه، اگر که اوکی بیا بریم خونه من اون غذا رو با هم بخوریم. تیموتی خیلی راحت قبول میکنه. این غریبه یه پیشنهاد دیگه هم بهش میده، میگه ببین تو که اتوبوست میخواد 12 ساعت دیگه بیاد، حتی میتونی شبم خونه من بمونی، تو که پول کافی واسه این که بری توی یک هتل یا موتل اقامت کنی رو نداری، منم نمیخوام ازت پول بگیرم، من تنها هم حوصله‌ام سر رفته، هیچ همخونه یا همسر و پارتنری توی خونم ندارم، خب تو بیا پیشم شبو بخواب، فردا صبح دوباره میذارم دم ایستگاه اتوبوس تا به اتوبوست برسی. میرسن خونه اون مرد غریبه. اون آقا میره برای تیموتی یه ساندویچ تازه گوشت درست میکنه، خیلی ساندویچ خوشمزه‌ای بود. چارلی رفت و برگشت نگام کرد. براش ساندویچ درست میکنه. بعد از اینکه شام میخورن یه چند تا شات مشروب میریزه، چند تا باتل بیر میاره، آبجو میاره، با هم شروع میکنن مشروب خوردن، گپ میزدن و خیلی همه چیز بینشون خوب بود. این مکالمه و گپ زدن بینشون کم کم تبدیل میشه به رابطه جنسی. ببینید اینو من بهتون بگم، تیموتی بایسکشوال بود، یعنی هم به هم جنس خودش گرایش داشت از نظر جنسی و هم به جنس مخالفش. این غریبه بعدها ادعا میکنه که ما اورال سکس با هم داشتیم، یعنی رابطه جنسی از طریق دهان، و من تجاوزی به تیموتی نکردم، تجاوزی اتفاق نیفتاده. ولی ما نمیتونیم بگیم کدوم ادعا درسته، نمیتونیم بگیم که آیا واقعا به تیموتی تجاوز کرده، صرفاً چون یک مردی بایسکشواله، یک آدمی بایسکشواله دلیل بر این نیست که بهش تجاوز نشه. بایسکشواله ولی شاید دوست نداشته باشه مثلا با تو وارد رابطه جنسی شه. ما نمیدونیم واقعیت کدومه، آیا واقعا تیموتی با میل خودش با این آدم ارتباط برقرار کرده یا نه. ولی به هر حال من هر دو تا بودو بهتون گفتم که در نظر داشته باشید.
به هر حال بعد از رابطه جنسی غریبه به تیموتی گفتش که خیلی احساس خستگی میکنم، نیاز دارم بخوابم، تو هم میتونی توی اون اتاق خواب کناری که اتاق خواب اضافه است، اتاق خواب مهمونه بخوابی و صبحم بلند میشیم به موقع میذارمت ایستگاه تا بتونی بری حالا به بقیه کارات برسی. پس یعنی الان تیموتی رفته توی یک اتاق خواب دیگه خوابیده و غریبه هم توی اتاق خواب خودش. صبح روز بعد میشه، غریبه صبح خیلی زود چشمش رو باز میکنه و تا چشماش باز میشه تیموتی رو میبینه که بین چارچوب در وایساده در حالی که یک چاقو دستشه. این مرد غریبه خیلی وحشت میکنه، یهو از توی تخت میپره بیرون، فکر میکنه که تیموتی میخواد به قتل برسونتش. اما تیموتی دستاشو با حالت تسلیم میبره بالا در حالی که حالا چاقو هم دستشه و اشاره میکنه که یعنی حالتی که مثلا من نمیخوام بهت آسیب برسونم، ولی خیلی دیر شده بود، چون توی یک لحظه توی یک حالت غریزی این مرد غریبه به تیموتی حمله میکنه. با تیموتی شدیداً درگیر میشن و توی این درگیری این شخص غریبه یک قدرت خیلی زیادی رو یک آن توی خودش حس میکنه، احساس میکنه از انگشتای پا تا مغزش یک قدرت زیادی داره، قدرتی که هرگز تا حالا توی زندگیش حس نکرده بود، حسی که براش تازه بود، جدید بود. تیموتی رو میگیره، میکوبونتش به دیوار و وقتی که میکوبونتش دستش هم کوبیده میشه، چاقو از دست تیموتی رها میشه و میفته زمین. تیموتی توی دفاع از خودش به شکم این غریبه لگد میزنه و این لگد فقط و فقط عصبانیت اون آدم رو 2 برابر میکنه. غریبه فریاد میزنه لعنتی، فلان فلان شده، من تو رو میکشم. و خب یادتونه دیگه ما گفتیم این آدم خیلی درشت اندام بود، قدش بلند بود، هیکلش هم درشت بود، یک مقدار اضافه وزن داشت، پس زورش میچربه به تیموتی رو میندازه روی زمین، با پا بهش چند بار ضربه میزنه، چندین و چند بار به قفسه سینه‌اش مشت میکوبه و همینطوری که داشت زیر مشت و لگد له میکرد تیموتی رو، یهو ارگزم رو تجربه میکنه، یهو به اوج لذت جنسی میرسه. حالا باز 2 تا روایت وجود داره. توی بعضی از روایت ها همون چیزی که من برای شما تعریف کردم میگن که وقتی این آدم، این شخص غریبه داشت به تیموتی مشت و لگد میزد به ارگزم میرسه. توی بعضی از منابع میگن که نه، چاقو رو برداشته بود، با چاقو داشت همینطوری محکم به تیموتی ضربه میزد و توی ضربه زدن با چاقو و دیدن خونی که از بدن تیموتی میومد به اون اوج لذت جنسی خودش میرسه. من نمیدونم کدوم روایت درسته، من هر دو رو براتون بیان کردم. به هر حال در ادامه این درگیری ها خب تیموتی هنوز زنده بود، هنوز احتمال اینکه بتونه از خودش دفاع کنه رو داشت و شروع میکنه با چاقو هم ضربه زدن به تیموتی. بعد از اینکه چندین و چند بار با چاقو ضربه میزنه، بلند میشه، چاقو رو برمیداره میبره توی حموم تا چاقو رو بشوره. این چاقو متعلق به آشپزخونش بود. بعدش میره که چاقو رو بذاره توی آشپزخونه که چشمش میخوره به میز صبونه. میبینه که تیموتی یه میز صبونه خیلی مفصل چیده، اونم نه برای 1 نفر بلکه برای 2 نفر. تیموتی رفته بوده اتاق این آدم، اتاق این غریبه، تا بیدارش کنه، در حالی که کاملا ناشیانه چاقویی که داشته باهاش حالا تدارکات صبونه رو هم میدیده حمل کرده بوده و باعث شده که یک سوء تفاهمی برای این آدم به وجود بیاد که تیموتی اومده تا اونو بکشتش. این اولین قاتل سریالی امروز ما بود. این مرد بعد از این قتل احساس کلاً تخلیه میکنه. وقتی تیموتی رو با چاقو میزد و صدای نفس زدنش رو میشنید، براش یک حالت اروتیک به وجود اومده بود و برای اولین بار اون ارگزم خالص رو تجربه کرده بود، از خشونت نشون دادن به بدن تیموتی، حالا چه خشونت فیزیکی چه ضربه زدن با چاقو. قاتل اون روز فهمید که مرگ براش نهایت هیجانه. تیموتی بیچاره سعی داشت یه کار خوب کنه، قدردانی کنه از اینکه این غریبه مهمون نوازی کرده ازش، بدون اینکه هزینه‌ای ازش دریافت کنه اجازه داده که شب پیشش بخوابه، بهش غذا داده، بهش مشروب داده. اما اگر ماجرایی که قاتل داره تعریف میکنه دیگه درست باشه، متاسفانه تیموتی کاملا تصادفی به قتل رسید.
شاید اگر تلاش نمی‌کرد که برای تشکر کردن از این غریبه صبونه درست کنه و یا با چاقوی توی دستش نمیرفت بالای سر این مرد غریبه که خواب بود، هرگز این اتفاق نمی‌افتاد و مسیر خیلی از اتفاقها در پرونده امروز متفاوت جلو میرفت. بعد از این قتل مرد غریبه تازه مزه جنون و قتل رو چشیده بود و یک بعد تاریک جدیدی توی وجودش پیدا کرده بود، بعدی که برای ما تاریکه اما برای خود این آدم لذت بخشه و تصمیم داشت که بره سراغ قربانی‌های بعدیش. قربانی بعدی هم یک پسر نوجوان بود. متاسفانه هویت این پسر هرگز کشف نشد و ما نمیدونیم اسمش چیه، عکسی ندارم براتون بذارم. اصلا از چه طریقی این پسر نوجوان با قاتل امروز ما آشنا شده. اما چیزی که میدونیم اینه که در نهایت قاتل این پسر رو توی خونش خفه میکنه و قبل از دفن کاملش چند روز اونو توی کمد خونش نگه میداره. بعد از چند روز یه سری مایع از دهن و دماغ جسد این پسر نوجوان شروع میکنه به بیرون اومدن، پس دادن. لیکیج این مایعات باعث شده بودش که کمد این آدم خراب شه، فرش توی خونش لکه‌دار شه، خراب شه، کثیف شه و این رو در نظر داشته باشید قاتل پرونده امروز ما داشت دومین قتلش رو انجام میداد و هنوز بی تجربه بود، هنوز اکسپریانس خیلی کارها رو نداشت، هنوز توی پنهان کردن بدن بعد از قتل، توی تمیزکاری، توی تمام این چیزا بی تجربه بود. حالا چرا اصلا این اتفاق میفته؟ چرا از دماغ و دهن جسد مایع میاد بیرون؟ بعد از مرگ عضلات شل میشن، از جمله عضلات صورت، گلو و دستگاه تنفسی. حالتی که انگار بدن به یک آرامشی میرسه اندامش. این آرامش باعث میشه که عضلات فک و گلو هم اون تنش خودشون رو، سفت بودن خودشون رو از دست بدن و مایعات اجازه خروج پیدا میکنن. همینطور فشار خون بعد از مرگ به میزان قابل توجهی کاهش پیدا میکنه. باعث انتقال مایع از رگ‌های خونی به بافت‌های اطراف میشه. به علاوه اینکه بعد از مرگ به خاطر وجود یه سری از آنزیم‌ها مایعات از بدن ترشح میشه. حالا این مایع‌ها چیا هستن؟ بزاق، ترشحات بینی و سینوسی که از بینی جاری میشن، خون در صورتی که خونریزی داخلی وجود داشته باشه میتونه از دهن و یا بینی خارج شه و مایع انباشته شده توی ریه ها در طول زندگی که اون هم از دهن و بینی خارج میشه. حالا چرا این مایع ها از بدن جسد اومده بیرون؟ چرا توی خیلی از اجساد وقتی تو حالت مثلا دراز کشیده هستن یا توی پوزیشن های مختلف یا تو کیس های مختلف ما ندیدیم که این مایع ها از دهن و دماغشون بزنه بیرون؟ به خاطر اینکه شخص قاتل بدن مقتول رو توی کمد نشسته گذاشته بود و سر جسد اینجوری رو به پایین بود یک مقدار. به خاطر جاذبه زمین وقتی بدن توی همچین پوزیشنی قرار بگیره و سر رو به پایین باشه باعث میشه که این مایعات خیلی سریعتر از دهن و دماغ بزنن بیرون. حالا این رو هم در نظر داشته باشید نشت این مایعات میتونه متفاوت باشه توی کیس با کیس، شرایط با شرایط، موقعیت با موقعیت، اینا میتونه همه با هم متفاوت باشه. مثلا نشت مایع میتونه با پیشرفت تجزیه افزایش پیدا کنه. دما، رطوبت، فشار هوا اینا همه میتونه مؤثر باشه. به علاوه نحوه مرگ، مثلا اگر ضربه به طرف وارد شه و یا یک عفونتی براش اتفاق بیفته اینا همه باعث افزایش نشت اون مایع میشن. قاتل پرونده به طور مرتب پارچه‌های مختلف و پارچه‌هایی مثلا لباسدیر خود شخص قربانی و یا جوراباش و یا حتی جوراب‌های خودش رو توی دهن قربانی میذاشت، توی سوراخ‌های دماغش میذاشت تا از این نشتی جلوگیری کنه، اما فایده نداشت. پس در نهایت تصمیم میگیره که جسد رو ببره و توی زیرزمین خونش دفن کنه. بریم سراغ قربانی بعدیمون، پسری به نام جانی بوکوویچ. جانی متولد 16 سپتامبر سال 56 بود. پدر و مادرش مارکو و ترزیا بودن. پدرش جزو مهاجرها به آمریکا بود و اصالتاً آمریکایی نبودن.
وقتی که جوان بوده تصمیم میگیره بیاد به آمریکا مهاجرت کنه برای اینکه معتقد بود زندگی بهتری رو میتونن توی آمریکا داشته باشن، زندگی بهتری، آینده بهتری برای بچه‌هاش میتونه بسازه و همین اتفاق هم میفته. در نهایت توی ایلینوی ساکن میشن. توی خط زمانی که ما هستیم جانی 17 ساله است. مثل خیلی از مردای جوان دیگه که عاشق ماشین و ماشین بازیان، اون هم عاشق ماشینه. توی سال 68 یه دوج براش میخرن. این دوجش رو خیلی دوست داشت، به طور مداوم داشت تمیزش میکرد، داشت براش قطعات مختلف میخرید. اصلا یک رابطه عمیق عاطفی با این ماشین برقرار کرده بود. برخلاف همسن و سالهای خودش که تمام پولهاشونو مثلا خرج دوست و رفیق یا پارتی رفتن یا دوست دختراشون میکردن، جانی فقط و فقط پولاشو خرج ماشینش میکرد. داشتن این دوج جزو افتخاراتش بود. خیلی هم نامی بود بین اطرافیانش به خاطر داشتن این ماشین. خیلی دوست داشت که بره با بقیه ریس کنه، مثلا مسابقه بذارن و سرگرمیش کلاً ماشینش بود. هر موقع شما جانیو میدیدین یا داشت راجع به ماشینش صحبت میکرد یا داشت برای ماشینش یک کاری انجام میداد و یا داخل اون ماشین نشسته بود. اما خب ما فراموش نکنیم یک سرگرمی مثل ماشین بازی برای یک پسر نوجوانی که اونقدر هم درآمد زیادی نداره سرگرمی پرهزینه ایه. میدونست که برای خرید قطعات جدید، برای اینکه بتونه این سرگرمیش رو حفظ کنه، نگه داره، باید بتونه یک شغلی پیدا کنه، باید بتونه درآمدش رو بیشتر کنه و دیگه نمیتونه رو همون پول تو جیبی ساده‌ای که داره از خانواده‌اش میگیره و البته ناچیزشون خانواده خیلی پولداری نداشت، نمیتونه روی اون زیاد حساب باز کنه. جانی یک پسر خستگی ناپذیر بود. از اینایی بود که انرژی برای انجام کارها خیلی زیاد داشت. خیلی سریع یاد میگرفت، فست لرنر بود. از این شخصیت هایی داشت که وقتی میدیدینش میگفتین چقدر پسر خوبیه، بچه خوبه، کاری، باهوش، زرنگ و مؤدبه. در حالی که دنبال پیدا کردن شغل بود با یک شرکتی آشنا میشه. این شرکت مربوط به ساخت و ساز خونه ها بود و میفهمه اصلا توی این شرکت کسی که رئیس صاحب این شرکته پسرهای جوون رو استخدام میکنه. خب جانی هم نوجوان بود دیگه، 17 سالش بود و شرایطش مناسب بود، میخورد به این شغل. میره اپلای میکنه، قبول میشه، کار رو توی اون شرکت شروع میکنه و خیلی همه چیز داشت خوب پیش میرفت براش. موقعیت کارش خیلی خوب بود، از صاحب کارش راضی بود، صاحب کارش از جانی راضی بود. حتی خیلی وقتها اگر که نیاز داشت جانی ساعتهای بیشتری رو سر کار باشه، جانی قبول میکرد. گفتم خیلی پسر کاری و واقعا خستگی ناپذیری بود. حتی انقدر صاحب کارش از جانی خوشش میومد که چندین و چند بار جانی رو برای شام خونهشون دعوت میکنه که با همسرش ستایی بشینن با هم شام بخورن. یعنی انقدر ارتباطش با صاحب کارش خوب و صمیمی بود تا اینکه توی یکی از پرداخت حقوق جانی بوده و پرداختیش هم پرداختی چند وقت اخیرش بوده. هی نمیداده. توی یکی از پرداختی ها این حقوقش جمع شده بوده، قرار بوده صاحبکارش بهش بده، باز پرداخت نمیکنه این حقوق رو. میگه که من نمیتونم فعلا بهت پولتو بدم و سر این موضوع با هم شدیداً به مشکل میخورن. جانی خیلی عصبانی بود از اینکه من چند هفته است دارم برای تو کار میکنم، تو وظیفت بوده روزانه حقوق من رو بهم بدی و الان چند هفته است که هیچی به من پول ندادی. یه روز داشت با 2 تا از دوستاش راجع به همین موضوع صحبت میکرد. خب دوستاش هم مثل خودش نوجوان بودن دیگه، کلشون یه ذره باد داشت. بهش میگن که غمت نباشه، بیا با هم ستایی میریم حقوقتو میگیریم از صاحبکارت. فکر کرده شهر هرته، فکر کرده الکی میتونه حق تو رو بخوره، بیا ستایی میریم پولتو میگیریم. میرن دم خونه صاحبکار جانی، در رابطه با پرداخت چک حقوقی جانی با صاحبکارش صحبت میکنن و صاحبکارش باز هم جلوی این 2 تا دوستش هم ریفیوز میکنه، میگه نه من نمیتونم فعلا پولتو پرداخت کنم، پول تو دست و بالم ندارم. و بین این 3 نفر با رئیس جانی، یعنی بین این 4 نفر در واقع درگیری به وجود میاد. توی این درگیری جانی صاحب کارش رو تهدید میکنه، میگه که من میدونم تو از پرداخت مالیات داری فرار میکنی، اگر حقوق منو ندی میرم به پلیس و مقامات توی مالیات میگم که تو این پولها رو پرداخت نمیکنی. صاحب کارش هم خیلی ناراحت میشه، عصبانی میشه از اینکه اولا تو از کجا فهمیدی من مالیاتمو پرداخت نمیکنم، دوما تو به چه حقی داری منو یه الف بچه تهدید میکنی.
اما در انتهای این مشاجره ها و داد و بیدادها و فش و فشکاری و تهدید کردن ها، جانی و دوستاش میبینن واقعا کار زیادی نمیتونن بکنن. این آدم پول بده نیست. در نهایت خونه رئیسش رو ترک میکنه. با دوستاش میرن خونهشون، اما خیلی این موضوع رو مخ جانی بود. میدونید یه جورایی انگار به غرورش برخورده بود. دیگه الان براش موضوع پوله نبود، موضوع غرورش بود که جریحه دار شده بود. احساس میکرد که حقش رو این آدم خورده و خب کی خوشحال میشه وقتی بفهمه یکی داره حقش رو میخوره که جانی نفر دوم باشه. اون شب وقتی از دوستاش خداحافظی میکنه، تصمیم میگیره که خودش به تنهایی دوباره برگرده خونه رئیسش و با هر داد و بیداد و زور و تهدیدی که شده پولش رو از رئیسش دریافت کنه. بدون پول از خونه صاحب کارش بر نگرده. میره، اما دیگه زنده دیده نشد. اسم جانی رفت تو لیست گم شده ها. خانواده جانی مطمئن بودن که یک اتفاق بدی براش افتاده، چون جانی همونطوری که اشاره کردیم عقب‌تر واقعا عاشق ماشینش بود و امکان نداشت ماشینش رو ترک کنه. اما پلیس معتقد بود پسر دیگه حتما رفته دنبال یه زندگی جدید. جانی ماشینش رها شده بود، ماشینی که به جونش وصل بود و پدرش واقعا نمیتونست این موضوع رو قبول کنه. پدرش توی صحبتاش حالتی بود میگفت ببینید جانی بین خانواده‌اش و ماشینش رو انتخاب میکنه. شماها چی دارید میگید؟ دارید میگید این ماشینی که به جونش وصله رو ول کرده و رفته تا یک زندگی جدیدی رو شروع کنه. خیلی این قضیه، این که ماشینش سر جاش بود و خودش نبود، همه چیزو برای پدرش مشکوک میکرد. به طرز عجیبی هم پلیسا نمی اومدن حتی یه چک کنن داخل ماشین جانی رو. پدرش یه کار عاقلانه‌ای میکنه، با این که خودش میتونست داخل ماشین جانی بشه، در ماشینش رو باز کنه و داخل ماشین رو چک کنه، این کارو نمیکنه. میگه که شاید یه روزی بالاخره پلیسا بخوام بیان داخل ماشین جانی رو بگردن و من شواهد و مدارک رو از بین نبرم، دستکاری نکنم. اما حالا چه اتفاقی افتاد؟ ما یک سر زمان رو بزنیم به عقب و ببینیم که جانی وقتی رفت پیش صاحب کارش چی شد. میره پیش صاحب کارش، خیلی مست بود، خیلی مست کرده بود، مشروب خورده بود قبل از اینکه پیش صاحب کارش برسه. و وقتی دم خونه صاحب کارش میرسه بهش میگه که خیلی آروم میخوام باهات صحبت کنم راجع به موضوع حقوقم. وارد خونه صاحب کارش میشه، شروع میکنن با هم حرف زدن، اما خب این حرف متاسفانه مجدد تبدیل میشه به بحث و دعوا. جانی شروع میکنه به فریاد زدن، تهدید کردن صاحب کارش راجع به همین که من میرم میگم تو داری مالیاتتو پرداخت نمی‌کنی، داری همه رو دور میزنی. و صاحب کارش تلاش میکنه که جانی رو آروم کنه. جانی رو آروم میکنه. همینجوری که جانی یه مقدار آرومتر شده بود، یهو از پشت دستای جانی رو با دستبند میبنده. جانی از این کار خیلی عصبانی میشه، شروع میکنه رئیسش رو تهدید کردن که ببین وقتی این دستبندا رو از دستم باز کنی خودت رو باید مرده بدونی. رئیسش بهش میگه تا مستیت نپره من این دستبندا رو باز نمیکنم. اما خب جانی همینطوری داشت تهدیدش میکرد که میکشمت، خودتو مرده بدون. در نهایت رئیسش خیلی ریلکس تو چشای جانی نگاه میکنه و بهش میگه ببین اگه کسی قرار باشه کشته بشه اون توی جانی باکوویچ، نه من. بعدش رئیسش جانی رو در حالی که دستاش با دستبند از پشت بسته است میخوابونه روی زمین، یه ذره کنارش میشینه. جانی همچنان داشت فریاد میزد. بعد بلند میشه، روی قفس سینه جانی میشینه. جانی همچنان خیلی عصبانی بود، خیلی مست بود، خیلی داشت تلاش میکرد که دستاش رو باز کنه، اما خب یک دستبند فلزی بدون کلید به این راحتی‌ها باز نمیشه. همون موقع رئیسش شروع میکنه جانی رو خفه کردن. دستاشو میذاره دور گردن جانی و تا حد مرگ فشار میده. جانی هنوز 18 سالش هم کامل تموم نشده بود وقتی به قتل میرسه و بله درست حد زدید. رئیسش قاتل امروز ما بود. قاتل جسد و کنار جسدهای قبلی توی زیرزمین گاراژش دفن میکنه و چند روز بعد وقتی پلیس میاد سراغ جانی رو ازش میگیره میگه که نمیدونم، منم ازش بیخبرم. از چند روز پیش نیامده سر کار، حتی نیامده فیش حقوقیشو از من بگیره. موقع تصفیه حساب بود باید میومد، اما چند روزیه که هیچ خبری ازش نیست. اتفاقا من فیش حقوقیشم آماده گذاشتم که هر وقت دیدمش بهش بدم. پدر جانی به پلیس میگه از چند تا از دوستای جانی شنیده بود که جانی سر حقوقش با رئیسش دعوا شده بوده. پلیس میاد
داخل ماشین رو چک میکنه. بالاخره بعد از گذر چندین و چند روز و کت رئیس جانی رو به همراه یک کیف پولی که توش $40 پول بود توی ماشین جانی پیدا میکنه. خب الان یک کت از رئیس جانی با کیف پول پیدا شده. از اون طرف هم پدر جانی گفته که من همچین چیزایی از دوستای جانی شنیدم. پس دوباره برمیگردن سراغ رئیس جانی. پلیسا میرن سراغش، بهش این مسائل رو میگن که ما شنیدیم جانی با 2 از دوستاش، 2 شاهد ما داریم که چند روز قبل اومدن دم خونه تو و در رابطه با حقوق با هم دعوا کردین. تو گفته بودی که حقوقی که عقب افتاده رو نمیخوای به جانی پرداخت کنی. رئیسش به پلیسا میگه که آره جانی با 2 از دوستاش چند روز پیش اومده بودن، راجع به حقوقش که عقب افتاده بود با من حرف زدن، یه ذره از نظر کلامی بگو مگویی با هم بحثمون شد، اما در نهایت ما به توافق رسیدیم. قرار شد که من حقوق جانی رو بدم و اون 3 نفرم با خوشحالی خونه من رو ترک کردن. قرار بود که فرداش جانی بیاد حقوقش رو بگیره. من حتی همونطوری که به شما هم نشون دادم چک حقوقش رو آماده کردم اما دیگه پیداش نشده تا به همین امروز که شما دارید راجبش صحبت میکنید. پلیس حرفای رئیس جانی رو باور میکنه. حرفاش به نظر خیلی منطقی میومد، خیلی با اعتماد به نفس بود، من و من نمیکرد، خط زمانی صحبت‌هاش درست بود. به علاوه این که صاحب یک بیزینس و کسب و کار درست حسابی بود، برای چی باید دروغ بگه؟ واسه همین میرن به خانواده جانی میگن که ببینید پسر شما فرار کرده. ولی خب خانواده جانی مطمئن بودن که هر اتفاقی برای جانی افتاده باشه جانی فرار نکرده. پدر جانی که اسمش مارکو بود نمیخواست بیخیال شه. با رئیس جانی تماس میگیره و بهش میگه که من از پسرم هیچ خبری ندارم، آخرین بار اومده بوده پیش تو، خواهش میکنم توی پیدا کردنش به ما کمک کن، خواهش میکنم اگر چیزی میدونی بعض ما پنهان کردی به ما بگو. رئیسش خیلی محترمانه به مارکو میگه که نه من هر چیزی راجع به جانی میدونستم و در اختیار پلیس ها قرار دادم، اما خیلی خوشحال میشم، باعث خوشحالی و افتخار منه اگر توی پیدا کردن جانی بهتون کمک کنم. من خیلی ناراحتم از اینکه جانی فرار کرده. جانی جزو یکی از کارکنهای خیلی خوب من بود. درسته که یه مقدار سر پرداختی با هم به مشکل خوردیم اما خود جانی خیلی کارکن خوبی بود و خب من دست و بالم خالی بود، نمیتونستم پولشو بهش بدم. اینم از رفتار قاتل با خانواده مقتول. ببینید فقط تا این حد بهتون بگم که تا 3 سال آینده خانواده جانی بیش از 100 بار با پلیس تماس میگیرن. یک سر به پلیس میگن خواهش میکنیم کیس پسر ما رو فراری نذارید، پسر ما مفقود شده، کیسش رو فراموش نکنید، بیشتر راجبش تحقیق کنید. اما پلیس اصلاً به پرونده جانی اهمیت نمیداد. مرغش یه پا داشت. از نظر کاراگاه‌ها و نیروی پلیس جانی فرار کرده بود و نمیتونستن باور کنن که اتفاق بدی برای جانی افتاده. پشت تلفن تظاهر میکردن به خانواده جانی که آره اوکی باشه، ما حتما حواسمون به کیس پسرت هست، اما در عمل هیچ کاری نمیکردن. شخص بعدی که میخوایم ازش صحبت کنیم مایکل بانینه. مایکل هم 17 ساله بود. مایکل جزو پسرهایی بود که عاشق کارهای دستی بود، عاشق شغلها یا کارهای هنری بود که هندمید باشه، با دست بخواد ساخته بشه، کارهایی که فیزیکی باشه، مثل ساختن خونه ها. به علاوه این که خیلی هم به چوب و کلا نجاری علاقه داشت. پس چه کاری میتونه براش بهتر از این باشه که بره توی پروژه هایی که مربوط به ساخت و ساز خونه است شرکت کنه. توی جون 76 کارش روی یک پروژه‌ای که داشت و چند ماه روش وقت گذاشته بود تموم شده بود. خیلی ذوق و شوق داشت که پروژه بعدی رو بگیره دستش، پروژه بعدی رو شروع کنه که متاسفانه هرگز فرصتی برای شروع پروژه جدید پیدا نمی‌کنه. یه روز داشت با قطار برمیگشت به خونه، میخواست بره برادرش رو ملاقات کنه که ناپدید میشه و هرگز به اون ملاقات با برادرش نمیرسه. پلیس راجب مایکل هم باورش این بود که ول کرده، خونه رو ول کرده، رفته دنبال یه زندگی جدید، اما خانواده مایکل و اطرافیانش نمیتونستن این موضوع رو باور کنن، چون که
همونطوری که اشاره کردم مایکل تازه پروژهش رو تموم کرده بود، پروژه جدیدش رو هم انتخاب کرده بود، فقط استارتش رو نزده بود و خیلی بابتش ذوق و شوق داشت. همش پیش اطرافیانش از این موضوع صحبت میکرد که من این پروژه جدید رو خیلی دوست دارم. پس برای چی باید یهو همه چیز رو ول کنه و بره؟ پسر بعدی که میخوایم ازش صحبت کنیم بیلی کرله. بیلی از اون دسته پسرایی بودش که والدینش متاسفانه همیشه مشکل داشتن، یعنی توی محیط خونه‌ای که زندگی میکرد همیشه یک مشکلی بینشون وجود داشت. بیلی توی سن 9 سالگی به خاطر دزدیدن کیف پول مدتی میره توی مرکزی که مخصوص نوجوانها و جوانهای خلافکاره، میاد بیرون توی 11 سالگی به خاطر حمل اسلحه دستگیر میشه، در حالی که خب سنش خیلی کم بود و جواز حمل اسلحه نداشت. و به طور کل اگر بخوام بهتون شخصیت بیلی رو بگم، خیلی پسر شیطونی بود، نه از اون شر و شیطونهای خوبی که ما توی پرونده های جنایی از شخصیت آدم ها میگیم، از این شیطنت های بد، آسیب زننده، مخرب. بیشتر وقت خودش رو توی خیابون ها با اکیپ ها و رفقای خیابونی میگذروند، با جمع‌های ناجوری بر میخورد و همش دنبال این بود که از راه خلاف بتونه اموراتش رو بگذرونه. وقتی که 16 سالش بود رو میاره به دلالی و انجام معاملات جنسی بین شخص متقاضی و شخصی که سکس ورکر هست، ولی بین نوجوانهای همجنسگرا، نه مثلا زنها و مردها، بین افرادی که همجنسگرا بودن و دنبال مردهایی بودن برای ارتباط جنسی. توی یکی از همین روزهایی که بیلی به شغل شریف دلالی مشغول بود، یک روز ناگهان ناپدید میشه، حالتی که انگار وقتی خونه رو ترک میکنه دیگه به خونه بر نمیگرده. قربانی بعدیمون درل جولیوس سامسون بود. درل متولد 6 دیسمبر سال 1957 بود. متاسفانه من نتونستم اطلاعات زیادی، یعنی کلاً اطلاعاتی راجع به دوران کودکیش پیدا کنم. اما توی خط زمانی پرونده ما 18 سال است درل. توی یک شرکت فرش کار میکرد و درل هم توی 6 اپریل یهو گم میشه. مادرش بارها و بارها با پلیس تماس میگیره، گزارش مفقودیش رو میده، اما متاسفانه دید پلیس این بود که درل یه پسر 18 ساله مستقله و احتمالاً خونه رو ترک کرده و رفته. مادرش هر شب توی خیابونا به دنبال درل میگشت و باور نداشت که پسرش یهو گذاشته و رفته. انقدر تا مدت زیادی میرفت پیاده روی، میرفت اطراف رو میگشت تا شاید بتونه پسرش رو پیدا کنه که تمام پاهاش پر شده بود از تاول. درل هرگز عادت نداشت حتی بدون خبر دادن یک شب خونه یکی از دوستاش بمونه. حتی عادت نداشت اگر میخواد 2 ساعت 3 ساعت دیر کنه به مادرش خبر نده. و حالا این پسر یهو مفقود شده و پلیسا دارن میگن که مستقله، واسه خودش رفته یه جای دیگه زندگی. نمیدونم این آیدیای یه جا رفتن و زندگی کردن از کجا توی مغز پلیس ها در پرونده های جنایی میاد. تمام وسایل درل توی خونه مادرش مونده بود و مادرش مطمئن بود که امکان نداره پسرش بیخبر تمام زندگی و مادرش رو که انقدر دوستش داشت رو ول کنه و بره. حال مادرش خیلی بد بود و تا مدت‌ها نمیتونست از گریه کردن دست برداره. درل خیلی به آیندهش امید داشت، برای خودش کلی برنامه ریخته بود راجع به آیندهش. به مادرش میگفت که من قصد ازدواج دارم، میگفت میدونم یه روزی یه جایی عشق زندگیم رو ملاقات میکنم و با هم ازدواج میکنیم، تشکیل خانواده میدیم. اما متاسفانه هرگز درل نتونست این آرزو رو به حقیقت برسونه. درل توی دام قاتل امروز ما افتاده بود. مشخص نیست چطور این قاتل درل رو گیر میندازه. به هر حال با هر روشی درل رو میاره به خونش، بهش حمله میکنه، یه دستمال پارچه‌ای فرو میکنه توی حلقش و در حالی که داشت بهش تجاوز میکرد، درل در اثر خفگی به خاطر اون دستمال پارچه‌ای که توی حلقش رفته بود و جلوی راه تنفسیش رو گرفته بود، جونش رو از دست میده. سمیوئل استیفلتن 14 ساله هم توسط همین مرد دزدیده میشه و به قتل میرسه. سمیوئل قرار بود بره خونه خواهرش. خونه خواهرش فقط چند قدم اونورتر از خونه خودشون بود، یعنی چند تا ساختمون فاصله داشت. توی همین چند دقیقه راه رفتن و پیاده روی هرگز به خونه خواهرش نمیرسه.
جیمز هاکنسن یکی دیگه از قربانی‌های پرونده امروز ما بود که اطرافیان جیمی هم صداش می‌کردن. جیمی یه جوون 16 ساله خیلی بامزه و بسیار خوش اخلاق بود. یه روز تابستونی جیمی میره توی آشپزخونه، به مادرش میگه که میخواد برای چند روز بره سفر. درسته که سنش خیلی کم بود، گفتیم 16 ساله بود، اما برای اینکه خونه رو ترک کنه مثلا بره سفر، این موضوع خیلی چیز عجیبی نبود تو زندگیشون. عادت داشت، قبلا هم بارها این کار رو کرده بود. برای سرگرمی و رهایی از اون محیط شلوغ خونهشون چند روز خونه رو ول میکرد، میرفت سفر این ور اون ور و بعد برمیگشت. حالا یعنی چی محیط خونهشون شلوغ بود؟ 4 فرزند دیگه داخل این خونه زندگی میکردن. مادرش 3 شغل داشت در حالی که باید امورات خونه رو هم انجام میداد و پدر جیمی اغلب مواقع حضور نداشت توی خونه. وقتایی هم که حضور داشت تمام مدت مست بود و به عنوان لوله‌کش هم کار میکرد. یک درآمد خیلی خیلی ناچیزی داشت، یک درآمدی که اصلاً کفاف خرج حتی یک نفر رو هم نمیده، چه برسه به این همه آدم. خونهشون کوچیک بود، پر سر و صدا بود محیط زندگیش، واقعا سگ میزد گربه میرقصید، بازار شام بود و جیمی یه وقتا دیگه نمیتونست از نظر منتالی این همه شلوغی و رفتارهای بد پدرش رو تحمل کنه. واسه همین چند روز یه بار خونه رو ترک میکرد، یه سفری میرفت و برمیگشت. اون روزی که میره توی آشپزخونه به مادرش میگه که من میخوام چند روز برم سفر و زود برمیگردم، میره 5 آگوست به مادرش خبر میده که من به جایی که میخواستم، به لوکیشنی که مد نظرم بود رسیدم، خیالتون راحت باشه. اما خب در حالی که جیمی قرار بود چند روز بعد برگرده خونه، این چند روز تبدیل میشه به چندین هفته و جیمی هرگز بر نمیگرده. روزهای اول برای مادرش عادی بود که خب مثلا دارم میگم جیمی میخواسته 5 روز دیگه برگرده، حالا شده 1 هفته، حالا شده 7 روز. شاید تصمیم گرفته 2 روز بیشتر بمونه، اما وقتی این روزهای بیشتر و بیشتر میشه و تبدیل میشه به چند هفته و حالا دیگه هیچ خبری از پسرش نداره، به شدت نگران میشه. مادر جیمی زن خیلی خیلی مهربونی بود. تمام تلاشش توی زندگی این بود که بتونه کار کنه، پول بیاره تا بچه‌هاش کمبود مالی احساس نکنن. از اون طرف امورات خونه رو انجام بده، مثلا بچه‌ها کم و کاستی مثل نبود شام و نهار نداشته باشن، به نظافت خونه برسه و در کنار تمام این فشارهای شدیدی که روی یک نفر میتونه باشه، با بچه‌هاش هم خیلی مهربون رفتار میکرد. هیچ بدرفتاری ازش وجود نداشت. بچه‌ها واقعا عاشق مادرشون بودن، به خصوص جیمی. درسته که پدرشون رو دوست نداشتن، اما جیمی مادرش رو واقعا عاشقانه میپرستید. مادرش میره به پلیس گزارش مفقودی جیمی رو میده و اولین چیزی که پلیس میگه اینه که ما راجع به جیمی تحقیق کردیم و شما مطمئنید توی یه سری از اکیپ‌های همجنسگران نیست. مادر جیمی یه ذره منومن میکنه، میگه که نمیدونم، واقعیت شاید جیمی یه گرایش‌های متفاوتی داشته باشه، چون ما چند بار دیدیم که آرایش میکنه، چند بار دیدیم که لوازم آرایش داره، یا یه سری عکس ازش دیدیم در حالی که با مثلا یه سری پسرهای گی انداخته. و پلیس همین خط رو میگیره تا انتها میره، میگه خب این رفته دیگه، چون هم جنسگراست، خونه رو ترک کرده و رفته. اما این حرف اصلا برای مادر جیمی منطقی نبود. همونطوری که گفتم جیمی واقعا عاشق مادرش بود. میدونست که حتی اگر جیمی از زندگی توی اون خونه با اون خانواده خسته شده باشه، اینقدر با مادرش صمیمی هست که بهش بگه مامان من دارم خونه رو برای همیشه ترک میکنم، نه اینکه مادرش رو چند هفته نگران بذاره. بعد از مفقودی جیمی خیلی‌ها خانواده‌اش رو سرزنش کردن که چرا اجازه دادید یک نوجوان 16 ساله تنها برای خودش چنین سفرهایی بره. اما متاسفانه جیمی برعکس قربانیان دیگه واقعا محیط زندگی خوبی نداشت و دنبال فرار کردن از اون آشفته بازار بود، حتی اگر برای چند روز باشه. مادری که هر روز از چشم جیمی داشت بیشتر و بیشتر لاغر می شد، بیشتر و بیشتر آب می شد توی اون زندگی. به تنهایی داشت مسئولیت تمام اعضای خانواده رو به دوش می کشید. هم داخل خونه کار می کرد، هم بیرون از خونه، اونم 3 شغل. و پدری که تمام مدت فقط مست بود و عربده می زد.
یادتونه عقب‌تر بهتون گفتم جیمی آخرین باری که مادرش ازش خبری شنید تماسی بوده که با مادرش داشته. به مادرش زنگ میزنه، میگه که مامان من رسیدم جایی که شهری که میخواستم بیام، خیالت راحت باشه و به زودی بعد از چند روز برمیگردم خونه. این حرف یادتون هست؟ جیمی از خونه قاتل امروز ما تماس گرفته بود. مشخص نیست چطوری، از چه راه و روشی پاش به خونه قاتل ما باز شده، اما بعد از اون تماس دیگه هرگز کسی جیمی رو زنده ندیده بود. قاتل جون جیمی رو بر اثر خفگی میگیره، خفش میکنه و در نهایت هم جسد جیمی رو کنار خیلی از اجساد دیگه زیر گاراژ توی زیرزمین خونش دفن میکنه. قربانی بعدی که میخوایم ازش صحبت کنیم گیسی فرانسیس الکساندره. گیسی توی کرولینای شمالی به دنیا اومد و بعدها خانواده‌اش به نیویورک نقل مکان کردن. گیسی توی همون نیویورک در حالی که سنش کم بود ازدواج کرد، بعدش به شیکاگو نقل مکان کرد. وقتی که 21 ساله بود طلاق گرفت و درست چند وقت بعد از طلاقش ناپدید شد. گیسی همین بدشانسی رو داشت که متاسفانه توی منطقه‌ای زندگی می‌کرد که قاتل امروز ما بیشتر توی همون منطقه دنبال تومه هاش میگشت. خانواده‌اش اون موقع معتقد بودن که گیسی زندگی رو ول کرده و رفته توی یک شهر جدیدی تا همه چیز رو از نو شروع کنه، به دور از اون سختی پروسه طلاق و تجربه تلخی که توی زندگی مشترکش با همسر سابقش داشته. و متاسفانه به خاطر این طرز فکر هرگز گزارش مفقودی گیسی رو به پلیس ندادن. هرچند قربانی‌های قبلی که دادن پلیس به کجا رسید که حالا توی این پرونده میخواست برسه. بریم سراغ قربانی بعدیمون، گرگوری گادزی که 17 ساله که اون هم درست توی سن 17 سالگیش ناپدید میشه. دوست دخترش آخرین کسی بود که اونو دیده بود. رفته بود خونه دوست دخترش و وقتی که ترکش میکنه، خداحافظی میکنه خونه دوست دخترش، هرگز دیگه کسی نمیبینتش. گرگوری کمتر از 3 هفته برای قاتل امروز کار کرده بود و بعدش ناپدید میشه. آخرین چیزی که به خانواده‌اش گفته بود این بودش که اضافه کاری وایساده، چون که صاحب کارش ازش خواسته یه سری گودال‌های عمیق توی یک قسمتی درست کنه با سیمان. اما نکته وحشتناک پرونده اینه که گرگوری خبر نداشت این گودال‌ها برای کار نیست و قراره جسد پسرهای جوون توش دفن شن، از جمله جسد خودش. خیلی وحشتناکه وقتی بهش فکر میکنیم، این که یه نفر قبر خودش رو بکنه. ماشین گرگوری بعداً رها شده توی یک خیابونی پیدا میشه. مادر و پدر و خواهر بزرگترش به سرعت ناپدید شدن گرگوری رو به پلیس اطلاع میدن. از اون طرف با رئیسش تماس میگیرن و رئیسش میگه که گرگوری همیشه توی محل کار راجع به این صحبت میکرد که من آرزوم از خونه فرار کنم. همیشه این حرفو میزد. شاید حالا که ازش خبری نیست از خونه فرار کرده در انتها. خب این حرف صاحب کارش خیلی عجیب بود. برای چی گرگوری که اینقدر زندگیش عالیه باید از فرار از خونه صحبت کنه، آرزوش باشه و بیاد به تو که صاحب کارش این حرفو بزنه؟ دوست نداره بره به رفیقاش بگه، دوست دختر داره، ارتباط داره، برای چی آخه باید به تو این حرفو بزنه؟ خانواده‌اش هی پیگیری میکردن، با این رئیسه هی تماس میگرفتن و یه جا توی صحبتاش میگه اتفاقا من چند وقت پیش در واقع یک پیامی از گرگوری دریافت کردم. وقتی خانواده‌اش بهش میگن خواهش میکنیم این پیام رو به ما نشون بده، برای ما بذار، میگه که ای وای این پیام رو من از بین بردم، پاک کردم، چون فکر نمی‌کردم نیازمون بشه. جان آلن شدز متولد 9 دیسمبر 57 بود و قربانی بعدی این پرونده است. تو خط زمانی که ما هستیم 19 سالشه و چطوری با قاتل امروز ما آشنا میشه؟ یه ماهواره‌ای داشت، این ماهواره رو میخواست بفروشه و یک خریداری پیدا میکنه که بهش چند برابر قیمتی که بقیه خریدارها میخواستن پول بدن پول پیشنهاد میده. خب این پیشنهاد خیلی وسوسه انگیز بود و همین میشه که میره تا این خریدار رو ببینه. این خریدار کسی نبود جز قاتل پرونده امروز. میره خونه قاتل و متاسفانه توسط این قاتل توی اتاق خوابش خفه میشه و به قتل میرسه.
قاتل لاشخور پرونده امروز حتی از ماشین جان هم نمیگذره. ماشینش رو بر میداره و به قیمت $300 به یک خریدار روس این ماشین رو رد میکنه، میفروشه. قربانی بعدی جان پرستیج بود. جان هم 23 ساله بود. اسمها بعضیاشون با هم یکسان، قاطی نکنید اینا رو. پرستیج یا همون جان پرستیج آخرین بار در حالی که از یک رستوران داشت خارج می شد زنده دیده شده بود. توی اون رستوران به کسایی که حالا دور هم نشسته بودن و غذا و مشروب می‌خوردن گفته بودش که دیگه باید رستوران رو ترک کنم تا برم با پیمانکار محلی ملاقات کنم، کارم داره، یه پروژه‌ای داریم با هم انجام میدیم. اما هرگز دیگه بعد از اون زنده دیده نشد. خب این پیمانکارش همون قاتل امروز ماست. در این حد بهتون بگم که توی چند ماه آینده قاتل امروز حدود 10 پسر جوان دیگه که بین 16 تا 21 سال سن داشتن رو به قتل میرسونه و متاسفانه اطلاعات کامل و دقیقی از این قربانیان وجود نداره که من بتونم بیشتر ازشون بگم بهتون. اما برسیم به یکی دیگه از قربانی‌های مهم این پرونده، رابرت پیست. توی خط زمانی که ما هستیم رابرت 15 سال است. یه روز توی یه مغازه‌ای بود، داشت با یک فروشنده‌ای راجع به این که از جایی که توش کار میکنه خسته شده و میخواد بیاد بیرون و دنبال کار میگرده صحبت میکرد. قاتل پرونده امروز هم اتفاقاً اون روز توی اون مغازه بود و این حرفهای رابرت رو میشنوه. بهش میگه که بیا تو شرکت من کار کن، من بیشتر مواقع پسرهای نوجوان و جوان رو استخدام میکنم، دوست دارم که فرصت کاری رو به نیروهای جوان بدم و دستمزد اولیم هم $5 در ساعته. خب این $5 در ساعت برای اون زمان یعنی چی؟ یعنی تقریباً 2 برابر دستمزدی که رابرت توی شغل قبلیش داشت دریافت میکرد و یا تو هر شغل دیگه‌ای بهش میدن. خب خیلی پیشنهاد وسوسه انگیزی دیگه. آدرسشو میده به رابرت و بهش میگه اگر مایل بودی بیا تا با هم اینترویو داشته باشیم و اگر که قبول شدی کارو میگیری دستت. وقتی از مغازه خارج میشه چند دقیقه بعد مادر رابرت میاد توی مغازه، چون قرار بود رابرت رو همراهی کنه، با هم برن خونه تولد رابرت رو با هم جشن بگیرن. رابرت به مادرش میگه مامان تو برو خونه، من یه چند دقیقه دیگه میام، یه پیشنهاد کاری بهم شده، یک پیمانکاری میخواد در رابطه با یک شغلی با من صحبت کنه و شغل خیلی خوبیه، حقوق خیلی خوبی داره، اگه بتونم این کار رو بگیرم دستم. ساعت 9 شب اون فروشگاه رو رابرت ترک میکنه و به مادرش قول داد که به زودی برگرده خونه تا مراسم تولدش رو جشن بگیرن. اما متاسفانه رابرت هرگز به مراسم تولدش نمیرسه. هلوش ساعت 10 رابرت میرسه به خونه قاتل امروز، همون کسی که بهش این شغل رو پیشنهاد داده بود. توی چند دقیقه اولیه با هم حرف میزنن، صحبتشون اصلا حتی راجع به کار هم هنوز نرفته بود جلو که این قاتل یه نوشابه‌ای به عنوان پذیرایی برای رابرت میاره. همینطوری که رابرت داشت این نوشابه رو میخورد، این آقا اون غریبه ازش میپرسه که چقدر کار میکنی، چقدر پسر کاری هستی؟ رابرت بهش میگه که خب خیلی، اگه این حقوقی که داری میگی بهم بدی، خب من خوب کار میکنم برات. یه سری سوالای اولیه و الکی از رابرت میپرسه فقط برای اینکه تایم پس کنه و چیزی که توی اون نوشابه ریخته اثر کنه. رابرت بعد از خوردن نوشابه گیج میشه، هوشیاریشو از دست میده. همون موقع قاتل دستهای رابرت رو با دستبند از پشت میبنده و یک طنابی رو میندازه دور گردن رابرت و شروع میکنه به کشیدن. رابرت وحشت کرده بود، گریه میکرد. حتی یک اتفاق خیلی عجیبی این وسط میفته. شما صحنه رو تصور کنید، در حالی که قاتل افتاده روی رابرت و داره طنابو میکشه تا رابرت رو خفه کنه، تلفن خونش هم زنگ میخوره. تلفن رو جواب میده، یکی از آشناهاش توی کارش بود، باهاش چند دقیقه صحبت میکنه و این در حالیه که رابرت داره میمیره زیر دستش. متاسفانه رابرت هم جونش رو از دست میده و ما به پایان اپیزود 1 این پرونده رسیدیم.
تمام قتل‌های این قاتل رو با هم امروز بررسی کردیم. هر آنچه من در رابطه با قربانی‌ها میتونستم پیدا کنم در اختیارتون قرار دادم و توی اپیزود بعدی میخوایم بریم راجع به قاتلمون صحبت کنیم، ببینیم مثلا قاتل ما کی هست، دوران کودکیش چطوری بوده، دوران نوجوانی و جوانیش چجوری بوده و چه اتفاقهایی ما بین قتل‌هاش افتاده، زندگی شخصیش چی بوده، کی بوده. لطفاً اگر تا الان فهمیدید که ما داریم از چه کسی صحبت میکنیم، قاتل امروز ما کیه و با این پرونده از قبل آشنایی داشتید، توی کامنت ها اسپویل نکنید، چون خیلی از دوستان هستن که دوست ندارن براشون کل پرونده اسپویل شه و دوست دارن توی پارت بعدی براشون به حالت معمایی باقی بمونه. ممنون که با من توی این ویدیو همراه بودید. ممنون از آقای چارلی که منت رو سر بنده گذاشت، امروز افتخار داد در پرونده ما شرکت کرد. اگر که تازه با این چنل آشنا شدید و هنوز سابسکرایب نکرده، سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه. نظراتتون رو در رابطه با قربانی ها برام حتما کامنت بذارید و زود خیلی تند و سریع میام تا پارت دوم رو با هم بررسی کنیم. بدرود.